سلام به شما همراهان آرام روان واژه‌ها. امروز می‌خوایم با هم از زاویه تازه به موضوع شکرگزاری نگاه کنیم. واژه‌ای که بارها شنیدیم اما کمتر در زندگیمون به معنای واقعی تجربهش کردیم. اپیزود امروز برگرفته از کتاب دریچه‌ای به دنیای شگرف شکرگزاری نوشته رابرت ای امونز، روانشناس آمریکایی و پژوهشگر شناخته شده در حوزه روانشناسی مثبت‌گراست. او معتقد است که شوک‌گذاری نه یک عبارت رسمی، بلکه یک مهارت قابل تمرین است. مهارتی که با تکرار می توانیم ساختار توجه ذهنمان را تغییر دهیم. امونز میگوید شوک‌گذاری دو قدم ساده دارد. اول دیدن یک خوبی واقعی در زندگی و دوم شناخت سهم دیگری در آن خوبی. به عبارت دیگر شناخت اینکه این خوبی از کجا آمده. ممکن است از جانب خدا باشد یا یک انسان یا طبیعت یا حتی شانس. او در آزمایش‌هایش نشان داده که وقتی آدم‌ها به طور منظم و مشخص درباره این خوبی‌ها فکر می‌کنند یا می‌نویسند، خلقشان کمی بهتر، خوابشان آرام‌تر و روابطشان کمی گرم‌تر می‌شود. این تغییرات شاید چشمگیر نباشند، اما اثرشان واقعی است. امروز توضیح می‌دهد که وقتی ما عمدن به دنبال چیزهای خوب می‌گردیم، در واقع در حال تمرین برای دیدن هستیم. ذهن ما به طور طبیعی بیشتر به تهدیدها و کمبودها توجه می‌کند. اما با این تمرین یاد می‌گیرد که نگاهش را به سمت داشته‌ها و نکات مثبت هم ببرد. این دیدن آگاهانه هر بار که تکرار می شود، نوعی پاداش کوچک در مغز ایجاد کرده و میل تکرار این کار را بیشتر می کند. کم کم این تغییرات روی بدن هم تاثیر می گذارد. احساس اضطراب کمتر، کیفیت خواب بهتر و انرژی روانی بالاتر می رود. طبق نظر اموز، شکرگزاری فقط گفتن خدایا شکرت یا قدردانی از دیگری نیست. این یک انتخاب آگاهانه است. انتخاب این که به جای تمرکز روی کمبودها، نگاهمون رو به سمت داشته‌ها، تجربه‌های خوب و یا حتی درس‌هایی که از سختی‌ها گرفتیم برگردونیم. از نظر روانشناسی، شوک‌گذاری مثل یه فیلتر عمل میکنه. وقتی یاد میگیریم ذهنمون رو روی جنبه‌های مثبت زندگی تنظیم کنیم، کم کم الگوهای فکری منفی جاشون رو به الگوهای مثبت میدن. این تغییر کوچیک در نگاه میتونه روی روابط، انگیزه و حتی سلامت جسمی ما اثر بذاره. شکرگزاری در زندگی واقعی گاهی مثل یک نفس عمیق و تازه است. لحظه‌ای که چشمامون رو باز میکنیم و اون جزئیات کوچیک رو میبینیم. چیزهایی که معمولاً از دید ما پنهان میموندن. مثل دریافت پیامی از یک دوست که بیدلیل به یادمون بوده. یا دیدن لبخند روی لب کسی که دوستش داریم. یا حتی سکوتی که همراه خودش آرامش میاره. اینها مثالهایی از لحظات نادیده‌ای هستن که اگه دقت کنیم میتونن حالمون رو کمی بهتر کنن. اگه بخوای میتونی همین حالا یه لحظه به خودت فرصت بدی. چشمات رو ببندی و به اتفاق کوچیکی فکر کنی که امروز کارهات رو راحت تر کرد. حالا تصور کن اگه اون اتفاق نبود روزت چقدر سخت‌تر میشد. این فکر مثل یه چراغ کوچیکه که گوشه‌های تاریک ذهنت رو روشن میکنه و کمک میکنه قدردانیت واقعی‌تر و عمیق‌تر بشه. یا حتی اگه روز سختی داشتی، لازم نیست به زور شکرگزار باشی. میتونی بگی امروز سخت بود، اما این اتفاق کوچیک درصدی از فشار رو کمتر کرد. شکرگزاری قرار نیست دردها رو پاک کنه، اما زاویه دیدمون رو عوض میکنه. و گاهی همین تغییر زاویه نوری میتابونه که مسیر تاریک رو قابل دیدن میکنه. شکرگزاری انکار درد یا ساختن دنیای بی مشکل نیست. ما میتونیم هم دردها و نگرانی‌ها رو ببینیم و همون لحظه‌های ساده و واقعی که هنوز در زندگیمون حضور دارن رو درک کنیم. در نهایت شکرگزاری یه جور یاداوریه. یادآوری اینکه حتی در روزهای خاکستری نقطه‌های کوچکی از رنگ و نور هست و شاید همین نقطه‌ها ما رو تا روزهای روشن‌تر برسونن. هر روز فقط یه لحظه کوچیک رو ببین و توی ذهنت نگه دار. همین لحظه ها کم کم زندگیت رو آرومتر میکنن. اگه این اپیزود برات مفید بود، اون رو برای کسی بفرست که به شنیدنش نیاز داره. تا اپیزود بعد با ذهنی آرامتر و قلبی روشن‌تر، بدرود.